مردان دیاری ما احسان و سخا دارند، در راه وطن سازی نیروی رسا دارند. با غیرت و با همت ایستاده پای خدمت، شکرانه به لب داریم از صلح و صفا دارند. هر دعوت پیشوا را از صدق پذیرایند، مردان دیاری ما هم مسلکی پیشوایند. آدمگری میمانند در خاطر این مردم، جز نیکی در این دنیا کافی هم گردد نور. آدمگری میمانند در خاطر این مردم، جز نیکی در این دنیا کافی هم گردد نور. استقلالات دولتی برای ملت فرهنگی و تمدن آفر تاجیک نادرترین و بی‌نظیرترین پدیده سیاسی و سرنوشت ساز به حساب رفته، آغاز دوره کاملا نو در تاریخ دولتداری تاجیکان، مرحله تازه در تشکل تفکر و فلسفه دولتداری می باشد. بعد 100 سالها بار دیگر ملت صاحب تمدن ما امکانیت احیا نمودن سنت‌های اجدادی دولتداری را به دست آورده، تاجیکستان عزیز ما در عرصه جهانی همچون دولت مستقل و صاحب اختیار معرفی گردید. نور است به دیدگان ما استقلال، زور بطن و روان ما استقلال. یک ملت پاش خورده را جمع آورد پیوندگری جهان ما استقلال. با پیک خوشش همه وطن ساز شدیم، نام و نسب و زبان ما استقلال. صاحب وطنیم و صاحب قسمت خیش، اعجاز شکوه و شان ما استقلال. روشن شده از چراغ چشمش ره ما، ماه است در آسمان ما استقلال. ای هم قلم عزیز وصفش بسرا، زیبایی داستان ما استقلال. شکرانه که در کنار او مسروریم، آبادی خاندان ما استقلال. شاهنامه و شهریار و شهریت راست، تاج شرف و نشان ما استقلال. معظم پیشوای ملتی فرخنده فال ما، پی رشد و کمال ما، پی آبادی کشور، چراغستانی هر خانه و هر در، سرافرازی هر تاجیک اندر عرصه گیتی، پی جاه و جلال و فر و شانی بی زوال ما. به کارستانی راغون چون تهمتن کارساز آمد، مبارک رای سرور حامی اهل نیاز آمد. ز برق معرفت سرشار این فرزانه دوران، وطن را بیشتر تا بیند او پر نور و برقفشان. اینانی رخش آهن پیکری بگریفت بر دستش، به آن دستانی در سازندگی این وطن پیوسته پیوستش. دمی بیستود ایزد را که ای جان آفرین امداد، بربندیم این صد را. بلند آهنگ از دیواری چین سدیم مسدد را، که کاخی نور ملت تا شود بنیاد. ز زوری رخش آهن تن و جوشی غیرتی بی باکینت، رستمی بانند و صاحب فن. زمینی وادی وخشاب و کوه و بارم می لرزید، نگون سر سوی مجرا صخره‌های خاره می لغزید. از این هنگام رود وحش از هر سرکشی بگذشت، سری تسلیم پیش افکند و
از دریاوشی بگذشت که او دیگر به نفع خلق خدمتگار می گردد. ز بحر کاخ نوری تاجیک آبنبار می گردد و هر یک قطره آب ناب این کوثر چون نیروی زیا گستر بی از خیروار سیم و زر به سودی کار می گردد، وطن گلزار می گردد. برومندانه دریا را چو بست این مردی روشندیل، به خاکی تیره یکسان گشت آن اندیشه باطل که تاجیک کاخ نور خویشتن بنیاد نتواند. نه، این سرور کند کاری که صد فرهاد نتواند. زیهی ای نصرت آیین پیشوای ملت تاجیک، نگهبانت خدا باشد برای ملت تاجیک. زندگی آزادی انسان و استقلال اوست. ما اهل تاجیکستان عزیز افتخارمند و خوش اقبالیم که در دوران شکوفایی استقلالات دولتی جمهوری کار و زندگی میکنیم. استقلالیت، آزادی و شرفمندی بخت و برار است. آن برای رشد مملکت، بالاروی آبروی اعتبار بین المللی کشور شرایط سازگار فراهم می آورد. اصلا استقلالیت از خودشناسی ملی منشأ می گیرد. آن ماهیت و اهداف هستی انسانها را افاده می نماید. وقتی که حس خودشناسی ملی کس بالا می گیرد، نیازمندیش به استقلال سیاسی و دولتی، فرهنگی و غایوی می افزاید و بهر استقلال و مستقلیت تلاش می ورزد. باید گفت که ادبیات کلاسیکی تاجیک برای بیداری حس خودشناسی ملی و استقلال خواهی همگان نقش مؤثر دارد. اثرهای بیزوال رودکی و فردوسی، سینا و خیام، سعدی و حافظ، جامی و بیدل سرشار از غایه‌های تبلیغگری خویشتن‌شناسی‌اند. هر کسی که دور ماند از اصل خویش باز جوید روزگار وصل خویش، گفته است مولوی بزرگ. لاهوتی جسور چنین دعوت بنموده است: زندگی آزادی انسان و استقلال اوست، بهر آزادی جدل کن، بندگی در کار نیست. ما تاجیکان افتخار داریم و شرفمندیم که 9 سپتامبر سال 1991 استقلالیت سیاسی به دست آوردیم. جمهوری تاجیکستان دولت ملی مستقل و صاحب اختیار خود را تأسیس دادیم. این در تاریخ خلق تمدن پروری ما حادثه پر اهمیت و گردش کلی گردید. وابسته به استقلالیت خلق تاجیک باز از یک آزمون بزرگ و مدهش تاریخ از سربلندانه گذشت. یعنی ما توانستیم استقلالیت خویش را که در مرحله اول بر کثرت جنگ تحمیلی هموطنی به ورطه فنا نزدیک آمده بود، در زمینه وحدت و یکدلی و همدیگر فهمی حفظ نماییم و با راهبری و راهنمایی خردمندانه اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان پایه‌های آن را استوار و پایدار و جاودانی بسازیم. امروز تمام هموطنانمان سر هر قدم ثمره استقلال را احساس می نمایند. در دوران استقلالیت تاجیکستان عزیز ما به طور شناخته نشونده رشد یافت و به یک کشور بانفوذ در عرصه عالم مبدل گشت. در حفظ مظفریت‌های استقلالیت دولتی و ترغیب کامیابی‌های آن بین نسل نورس آموزگاران مسئولیت بلند را به دوش دارند. باید هر مشغولیت با شاگردان فراگیر غایه‌های عالی وطن‌دوستی و بشرپروری و افتخار ملی باشد و خوشا که چنین هم هست. چیست استقلالیت؟
سربلندی و سرافرازی به جان، قدر خود بشناختن تا جاویدان. قصر بنیاد سعادتمندی است، نخل شیرین میوه پیوندی است. چیست استقلالیت؟ در بدخشان سخن لعل یمن، زر شمردن ذره خاک وطن. عشق را آمیختن با جان و تن، از قفس پرواز بر سوی چمن. چیست استقلالیت؟ در سری منبر سری ننگ است و نام، گل شمیدن از گلستان مقام. باشد از اجداد سامانی پیام، که همین داند عمری بردوام. چیست استقلالیت؟ قله امیدها را ساختن، پرچم فخر و فرح افراختن. نی به طمع نیشکر بنواختن، دیوی نومیدی به چاه انداختن. چیست استقلالیت؟ پیک بخت و مژده آزادی است، در وطن سرمنشه آبادی است. محو جوز غم ز تیر شادی است، عشق شیرین و دل فرهادی است. چیست استقلالیت؟ دیده و دل را ضیا بخشیدنی است، بر یتیم متکا بخشیدنی است. بی نوای را نوا بخشیدنی است، انتها را ابتدا بخشیدنی است. چیست استقلالیت؟ ره کشودن در دل کوه وطن، راه پیمودن به سوی انجمن. باغ امید است در دشت و دمن، تاب خورشید است اندر جان و تن. چیست استقلالیت؟ بر وطن گم کردگان آگاهی است، شه ستون بخت و تخت شاهی است. عبرت از مهر آب و ماهی است، در وطنداری محبت خواهی است. چیست استقلالیت؟ مایه احساس و درک افتخار، در دل فصل خزان پیک بهار. اتحاد را نمودن استوار، باشد این ارمان قومی تاجدار. چیست استقلالیت؟ مهر مهتاب است از صندوق شب، نامه مهر است از اصل نسب. آیت شکرانه پندارش به لب، وحدت ما را همین باشد سبب. نرفت از دل و جان هوای وطن، خوشا جان سپارم به پای وطن. نرفت از دل و جان هوای وطن، خوشا جان سپارم به پای وطن. وطن همچو ملک امان زنده باش، بر رغم همه دشمنان زنده باش. وطن همچو ملک امان زنده باش، بر رغم همه دشمنان زنده باش. وطن زنده باش. همه تار و پودم برای تو بود، که بود و نبودم برای تو بود. همه تار و پودم برای تو بود، که بود و نبودم برای تو بود. که بود و نبودم برای تو بود. وطن زنده باش.
وطن وطن ای وطن ای وطن ای وطن فدای تو بادا سری سبزی من وطن ای وطن ای وطن ای وطن وطن زنده باش وطن همچو ملکی امان زنده باش برغمی همه دشمنان زنده باش وطن همچو ملکی امان زنده باش برغمی همه دشمنان زنده باش وطن زنده باش وطن زنده باش وطن زنده باش تاجیکستان قلب من دنیای من جانی منی تاجیکستان هستی و وجدان و ایمان منی تاجیکستان مسکنی نسلی نوی آینده ساز تاجیکستان رشد فرهنگی نیاگانی منی چشم سارانت شده برنامه اهل بشر آب جان بخش وطن بر درد درمانی منی صحبت آرایم به هر یک شهروند این وطن هر یکی بشنیده گویم گل به بستانی منی مردمان را دیده آسوده زی پشت زندگی شکر گویم ای وطن دنیای ارمانی منی چون ببینم کوههای سربلندش بیشمار میزنم فریادش از قله بدخشانی منی بگذرم از دشت‌های بیکنارش هر زمان با هزاران شکر میگویم تو خطلانی منی سربلندند اهل سعودی باستان با عزم کار وادی زربخش و زرخیزی زرفشانی منی میوه خوشتمی میهن خورده بیرون از وطن لفظی خوش بشنیدم و گفتم زیرشتانی منی گه چکن دیدم گه اطلس در برد زیبا صنم هم فرشته هم پری هم این و هم آنی منی چون به وجد آمد وجودی من زی حسن این وطن گفتمش من عاشقم تو شیر دستانی منی بس نهانی وصف تو گفته است با صدها هوس ای وطن جانی منی جانی منی جانی منی گفت سرور من کفیلم بهر امن این وطن گفتمش از شوق دل تو تاجیکستانی منی تاجیکستان تختی ما تاجیکستان تاجی ما بال ما پروازی ما اوجی ما معراجی ما تاجیکستان تختی ما تاجیکستان تاجی ما بال ما پروازی ما اوجی ما معراجی ما سر بلندا بودهی خلای ناموسوار کم زمین ها بودهی در دلی ما بکنار سر بلندا بودهی خلای ناموسوار کم زمین ها بودهی در دلی ما بکنار ما تو را جمع بوده در بر دل جای ماست گل گل افکن بلبلت چون گلی خارد عزیز بوده هر خاری گلت دل کو شاه روزی تو روزی استقلال ماست بال افشان پرچمه بالی ما اقبال ماست سر بلندا بودهی خلای ناموسوار کم زمین ها بودهی در
در دل ما بکنا. سربلندا بوده ای خلای ناموس و کم زمین ها بوده ای در دل ما بکنا. جای بودیم با خیالت بودیم جان و دل را کاسه مهری تو افزودیم با دل و با جان تو را ما برابر میکنیم بیش از این ای تاج سر تاج بر سر میکنیم. گلهای اومدی ما از توست هزاران رنگ مرغی دل ما از توست خوشبان و هزاران رنگ. سربلندا بوده ای خلای ناموس و آب کم زمین ها بوده ای در دل ما بکنا. سربلندا بوده ای خلای ناموس و آب کم زمین ها بوده ای در دل ما بکنا. تاجیکستان تختی ما تاجیکستان تاجی ما بالی ما پروازی ما اوجی ما معراجی ما. تاجیکستان تختی ما تاجیکستان تاجی ما بالی ما پروازی ما اوجی ما معراجی ما.